سلام. قبل از اینکه برنامه رو شروع کنیم یک چیزی میخوام بهتون بگم. هفته آینده روز دوشنبه 28 اپریل روز انتخابات. اگر نمیدونین کجا باید برین رای بدین، به کی باید رای بدین، برین در وبسایت elections.ca. elections اس داره آخرش، elections.ca. کد پستیتون رو وارد کنین، بهتون میگه که کجا باید رای بدین، چه مدارکی میخواین. معمولا یک کارتی مثل این دم خونتون میاد که اسم و آدرستون روشه که با این دقیقا مشخص میکنه که کجا باید برین رای بدین. ولی اگر این کارت دستتون نرسیده به هر علتی، یا تازه سیتیزن شدین یا اینکه آدرستون رو اخیراً عوض کردین و این کارت دستتون نرسیده، باز هم شما میتونین رای بدین. فقط برین توی وبسایت elections.ca و اونجا پیدا کنین که کجا باید برین رای بدین. اینه که یادتون باشه دوشنبه هفته آینده 9:30 صبح تا 9:30 شب رایگیریه و حتما برین رای بدین. در نتیجه میریم مکس مانده این هفته رو با هم دیگه ببینیم. سلام، من مهرام ارجنگی هستم، ریل استیت بروکر از شرکت ریمکس و مورگیج ایجنت از شرکت آلتیمیت مورگیج اند فایننس سولوشن. در خدمتتون هستم با مکس مانده 21 آوریل 2025. اگر در کانادا هستین و در استان اونتاریو هستین، میدونین که انتخابات، البته در هر جای کانادا هستین میدونین که انتخابات دولت فدراله و در 4 روز گذشته ادوانس پولینگ، یعنی کسایی که میخوان زودتر رأیشون رو بندازن توی صندوق ها، از 19 تا 21 4 روز بود که میتونستین رأی بدین و از فردا دوباره این پولینگ استیشن ها بسته میشه و تا روز 28 که دوشنبه هفته آینده هستش روز انتخاباته. در قسمت اول برنامه هم گفتم که چجوری برین رأی بدین، کجا برین چک کنین که میتونین رأی بدین و این هفته در مورد بحث شیرین انتخابات دوباره میخوایم صحبت کنیم. برنامه امروزمون 3 تا بخش داره. بخش اول میخوایم در مورد مناظرات انتخاباتی، حاشیه‌هاش و اینکه چه گذشت در اون مناظرات انتخاباتی صحبت کنیم. در بخش دوم میخوام این خونه زیبایی رو که توش هستم بهتون معرفی کنم که یکی از دوستانم ساخته با کیفیت فوق‌العاده زیبا و نقشه بسیار قشنگ. و در مورد بانک مرکزی کانادا صحبت کنیم که هفته گذشته گفت 25 صدم ریت رو نمیارم پایین، از ترسش که خدایی نکرده شما فکر نکنید یه دفعه ما داریم میریم تو ریسیشن. و در قسمت سومم برنامه در شهر رو داریم که میخوایم ببینیم که چه اتفاقاتی در شهرمون افتاده. هفته گذشته 2 تا مناظره انتخاباتی داشتیم، یکی به زبان فرانسه بود، یکی به زبان انگلیسی، 2 روز پشت سر هم دیگه که یه حواشی جالبی داشت که اول به حواشیش رسیدگی میکنیم که قبل از شروع این مناظره انتخاباتی چه اتفاقی افتاد، بعد در مورد اینکه تو مناظرات چه بحثی شد صحبت خواهیم کرد و آخرش هم میخوایم بدیم که بعد از مناظرات انتخاباتی چه دعوایی راه افتاد بین خبرگزاری ها که مجبور شدن روز آخر، روز بعد از دیبیت انگلیسی، یعنی مناظره به زبان انگلیسی، بزنن کلا اون کنفرانس خبری که بعد از مناظره قرار بود برگزار بشه رو کنسل کنن. روز اول مناظره انتخاباتی بین 4 حزب لیبرال، کانزرواتیو، بلاک کبکوا و NDP برگزار شد. این 4 تا حزب بیشتر توی این مناظرات انتخاباتی نیومدن. یه گروهی هست به نام گرین پارتی که اونها روز آخر که قرار بود بیان کنسلشون کردند و گفتن که نتونستن اون شرایط لازم رو کسب کنن که بیان توی مناظرات انتخاباتی. در نتیجه با همین 4 تا ما داستان رو شروع کردیم. کل مناظرات انتخاباتی اولیش به زبان فرانسه بود در مونتریال و دومیش هم دوباره در همون محل رادیو کانادا در مونتریال به زبان انگلیسی برگزار شد. روز اول که زبان فرانسه بود با همدیگه ببینیم وقتی که این کاندیداها دونه بدونه اومدن توی سالن، در حقیقت توی ساختمون رادیو کانادا چه اتفاقی افتاد. آقای مارک کارنی که رسید اصلا یه دستی به اون به قول معروف طرفداراش اونجا نشون داد، طرفداراش اونجا وایساده بودن و اینورم که توی فیلم خواهید دید خبرنگارا وایساده بودن که اون خانومی که بهش خوش آمد گفت از طرف رادیو کانادا و بهش معرفی کرد که خبرنگار اینورا هستن، اصلا خبرنگارا رو به چی میگن کتفش هم حساب نکرد و گفت بریم تو چیز کنیم، ادامه داستان رو داشته باشیم.
پای پالیه اومد یه دستی تکون داد، یه صحبتی با خبرنگارا کرد، بعد رفت. Faut que ça change, apporter un vrai changement et de l'espoir. و رهبر حزب بلاک کبکوا آقای لابلانشت، امیدوارم اسمش درست تلفظ کرده باشم، ایشون اومدن خیلی شیک و ترتمیز و کچوا، خب دیگه فرانسوی تبار هستن و قرتی و تر و تمیز، با خانمشون هم اومدن دوتایی و کلی با طرفداراش، یعنی رفت به طرفداراش سلام علیک کرد و اومد با خبرنگارا یه صحبتی کرد و رفت تو. Bien, bonsoir. Ça va être enfin l'occasion de parler. آقای جگمیت سینگ رهبر حزب NDP اومد پایین. اون چیزی که در تصاویر خبرگزاری ها میبینیم یه سری آدم وایستادن و دارن داد میزنن جگمیت سینگ، ولی پشت صحنه‌ش رو که نگاه کنیم همه اینا رو با اتوبوس خودش آورد. یعنی آقای جگمیت سینگ رسید یه لشکر آدم آقا دستمال 2000 years later. فکر کنم آقای جگمیت سینگ ما رو طلسم کرد، زدیم چای رو ریختیم. به هر صورت آقای جگمیت سینگ لشکر خودش رو با خودش با اتوبوسش آورده بود. اول لشکرش پیاده شدن جلوی خبرنگارا، بعد خودش اومد، ملت شروع کردن داد زدن جگمیت سینگ، چون یه نفرم نیومده بود اونجا توی جلوی ساختمون رادیو کانادا ایشون رو تشویق کنه. C'est à cause de vous, Cassien, que je vais donner Donc, j'ai un message, un court message. Aujourd'hui, j'ai hâte de présenter ma vision pour comment je vais me battre pour les gens, pas pour les PDG. روز دوم اتفاقی که افتاد، آقای مارکارنی فکر کنم روز اول بهش گفته بودن که آقا این با طرفدارات صحبت کن، زشت همینجوری سرتو انداختی رفتی پایین. در نتیجه روز دوم آقای مارکارنی اومد پایین، کلی رفت با مردم دست داد، ماچو بوسه کرد و اومد و یه نگاهی هم به خبرنگارا انداخت و بعد راه افتاد رفت.
very closely. Better than we have before. Yeah, no, you work together very closely, but you're so intricately connected that in fact it would not make sense to shut down one organization that you can't possibly compromise. آقای پیر پالیو هم با خانومش اومد روز دوم، همچنان مثل روز اول اومد یه صحبتی کرد و با طرفدارش صحبت کرد، رفت تو. آقای جگمیت سینگ روز دوم دیگه یه اتوبوس آدم آورد با خودش، یعنی 5 نفر 6 نفر نبودن، یه اتوبوس آدم ریختن پایین، یه فکر کنم مثلا 30 نفر آدم ریختن پایین، پشت سرش وایستادن، بعد ایشون اومد جلوی خبرنگارا همه شروع کردن داد زدن جگمیت سینگ، بعد اومد رفت تو. و رهبر حزب کبک‌ها که دوباره همونجوری با خانومش رو خیلی شیک و ترتمیز اومدن رفتن توی سالن برای مناظرات انتخاباتی. قبل از اینکه بریم توی خود مناظره ببینیم چه اتفاقی افتاد، یه خورده بریم به حواشی خاله زنکی در مورد اینا صحبت کنیم. اولا مداد خودکار دست گرفتن رهبر حزب کبک‌ها خیلی نظر منو جلب کرد که ما تو ایران همیشه بهمون یاد میدادن خودکار رو باید اینجوری بگیری و ایشون اینجوری گرفته بود و داشت یادداشتاشو مینوشت. این را بهشون گفته بودن که حق ندارین هیچ نوتی هیچ چیزی با خودتون بیارین که فر باشه برای همه، هیچ سوالی از پیش تعیین شده رو با خودشون نیارن از روش بخونن. در نتیجه همه چیزا تو ذهناشون بود، همه بدو 5 دقیقه وقت داشتن که نوتاشون رو بنویسن و توی این مدت نوت نوشتن این دست گرفتن خودکار رهبر حزب کبک‌ها خیلی نظر من جلب کرد. آقای پیر پالیو دست چپ بود، مثل من چپ دست بود و آقای مارک کارنی هم خیلی تر و تمیز و شیک با آقای مارک کارنی و آقای پیر پالیو هر دوتا کت‌شلوارای شیک پیراهن سفید پوشیده بودن. آقای جگمیت سینگ که خب این تربانی که داشت روز اول آبی فیروزه‌ای بود، روز دوم صورتی خیلی به جیغ بود اومده بود، این تربانش رو در حقیقت سرش کرده بود و رهبر حزب کبک‌ها هم که خب خیلی شیک و ترتمیز و مدل
فرانسویا خیلی خوشتیپ و شیک اومده بود توی مجلس. یه چیزی که توجه منو جلب کرد این پیناییه که روی کتاشون میزنن. آقای جک میتسینگ هیچی نزده بود، آقای رهبر حزب کبک هیچی نزده بود. خب این مشخصه چون اصلا جدایی طلبان کبک هستن و فقط آقای مارکانی و آقای پیر پالیف زده بودن. آقای پیر پالیف پرچم کانادا رو زده بود و آقای مارکانی یه چیز سفید رنگ زده بود که اون مدال اوردر آف کانادا هستش. این مدالیه که از طرف ملکه الیزابت به شخصیت‌های مهم کانادایی در حقیقت اهدا میشه که ایشون در سال 2014 این مدال رو برده بود و اون مدال رو به سینه‌اش زده بود که ولی آقای پیر پالیف می‌خواست نشون بده که بیشتر با مردم، از خیلی الیت جامعه نیست، از طبقه بالای جامعه نیست و یکی از آدمای معمولی مردمه و پرچم کانادا رو مثل ما، حالا ما میپل لیف زدیم اونا پرچم کانادا زدن. میپل لیف هم صافه. آره هم صاف. خب اینم از حواشی دیدار دیبیت یا در حقیقت مناظره انتخاباتی، حواشی قبل از شروعش. بعد از شروع این مناظرات انتخاباتی چه به زبان فرانسه چه به زبان انگلیسی چند تا قسمت خیلی جالب داشت. فضای کلیش اینجوری بود که رهبر حزب کبکا به آقای مارکانی حمله میکرد، آقای جک میتسینگ به آقای مارکانی حمله میکرد، آقای پیر پالیف به آقای مارکانی حمله میکرد، آقای جک میتسینگ به آقای پیر پالیف حمله میکرد و بحث بیشتر اینجوری روی حمله روی آقای مارکانی بود که با همدیگه تیکه‌هایش رو می‌بینیم که رهبر حزب کبکا بهش گفتش که شما در حقیقت You claim to have a lot of experience in many things and you know things. Last time we had somebody saying that they knew things, it was the senators, and they killed the law that protected supply management because they knew better than us and were elected by nobody, exactly like you are today. You say that you are a great crisis manager. Which one? I heard of nothing. As far as I know, Brexit happened, even if you were against it. You say you are a great negotiator. What have you negotiated but fiscal paradises in Bermudas or Cayman Islands? You have to prove something and you have to reveal what you own in those companies if you want people to believe you. You are having your taxes being paid by families, workers, elders in Canada and Quebec instead of paying your own taxes. So I want to know, will you, before the election, reveal all the details of your assets, as Mr. Singh has done, as Mr. Poiliev has done, and as I have done? We have a right to know under those circumstances. Let's let him answer. Well, the first thing is I want to say a word about, I'll say a word about Brookfield. You know, this is a Canadian success story. It is the largest infrastructure investor and developer in the world. It is one of the largest, if not the largest, developer of renewable power in the world. And who benefits from that? That's Canadian pensioners. That's Quebec pensioners. That is teachers. That is firefighters. It is a series of people, including individuals on this stage, benefit from that. Now, always acted with integrity, served the shareholders of Brookfield when I was there. I have left that. I have followed all the rules well in advance. So let's I have followed reveal all your the rules well in advance. Let's reveal your assets like we all did. And working for the people of Canada. What do you own? Why don't you tell Canadians and That is Quebecers time. what you own? Monsieur Blanchet, we're moving on to Mr. Poiliev. این جزایر کیمن و اینا رو که آقای رهبر حزب کبکا گفتش جزایری هستن که شرکت آقای مارکانی متهمه که سرمایه گذاریاشو برده تو اون جزایر که از معافیت‌های مالیاتی دولت کانادا معاف بشه و اعتراضی که دارن بهش میکنن اینه که آقا تو خودت تمام سرمایه داری، تمام این شرکت‌ها رو برداشتی بردی توی جزایری که مالیات ندن به کانادا و حالا اومدی به عنوان نخست وزیر داری به ما ادوایز میدی که چیکار کنیم. تو اول برو خودت شرکت خودت رو درست کن بعد بیا مملکت رو بچرخون. آقای پیر پالیو هم یکی دو جا خیلی محکم حمله کرد با آقای مارکانی که یکیش در مورد این بود که شما ادوایزر آقای ترودو بودی که آقای مارکانی گفت نه آقای ترودو هستش اینجا دیگه
منم ادوایزر نبودم که آقای پیر پالیو گفت اگه ادوایزر نبودی وبسایت حزب لیبرال داره میگه ادوایزر بودی، برو حداقل بگو اونو وردارن از اونجا و اگه روت میشه جلوی دوربین برگرد به مردم بگو که شما ادوایز کردی به دولت آقای ترودو که تورم اشکالی نداره، مشکلی پیدا نمیکنه و تمام مردمی که تو این مدت بدبخت شدن به خاطر ادوایزر شما بدبخت شدن. جلوی دوربین ازشون عذرخواهی میکنی یا نمیکنی که حالا با هم دیگه ویدیوش رو میبینیم. You said that inflation would be a sign of economic progress. And you advised governments, including Justin Trudeau's, your Liberal government, to print money, which led to the worst inflation crisis in a generation. Now, that means that mothers went to bed with empty fridges and empty bank accounts, worried how they'd feed their kids, that seniors worried they'd be evicted from their homes, that young people believed they'd never be able to own a home in the first place. Now, in retrospect, that you look back on the Liberal decisions that you advised Justin Trudeau to take, will you look at the camera in the eye and apologize to the many people who suffered as a result of the inflationary policies that you advised Justin Trudeau to implement? You know, I said earlier, but I'm going to say it again. I know you want to be running against Justin Trudeau. Justin Trudeau isn't here. Are you denying I you am were his here. economic advisor? I did not provide any of that advice. I did not provide any of that advice. It's on the Liberal Party I'm website. sorry. Well, Are you accusing your Liberal Party of lying about your role? Because it says today, you can go to the Liberal Party website now, and it says that you were Justin Trudeau's economic advisor. The way you judge someone, in my view, is how they act, what they do when they have responsibility. Twice I was a central bank governor. And in both cases, if I may, in both cases when I was responsible for inflation, inflation was less than 2%. I'll add that when I was here responsible for the Bank of Canada, inflation was less than 2%. Our dollar was at parity. That is the kind of success that I can deliver for this country coming out of this crisis. And what is at stake here? You were the economic advisor to Justin Trudeau that gave us the worst inflation that we have had in a generation, because the policies that you implemented and those of the MPs that are still in your ministry. To the fellow Canadians, crisis which the last 10 years has been about the Liberals. The next 10 years should be about you. And that's time. Mr. Carney, the good news is the next question is yours. Well, I'm going to ask myself a question. Actually, I'm going to ask a question which has been troubling me. حالا با هم دیگه میریم به بخش بعد از اینکه این مناظرات انجام شد. بعدش چی شد؟ روز اولی که انجام شد به زبان فرانسه بود، خبرگزاری‌های مختلف می اومدن از رهبران 4 حزب شرکت کننده سوالاتی رو مطرح می‌کردن. یکی از خبرنگارهایی که مؤسسات خبری که اومده بود اونجا خبرگزاری ربل نیوز بود. خبرگزاری ربل نیوز یه خبرگزاری راست افراطیه که معمولاً چون مس میدیای کانادا چپی هستن اینا رو خیلی راه نمیدن و اونام خیلی اگریسیو هم هستن. حالا من طرفداری هیچ کدومشون رو نمیکنم، نه طرفداری CBC رو میکنم نه طرفداری ربل نیوز. فقط میخوام بگم داستان چه اتفاقی افتاد. ربل نیوز در 2 دوره گذشته بهش اجازه نداده بودن بره و در تو این مناظرات انتخاباتی شرکت کنه. در نتیجه کیس آورده بودن کورت و کورت کانادا رأی داده بود که آره ربل نیوز به ناحق محروم شده. این سری ربل نیوز تهدید کرده بود ما اگه راه ندیم دوباره میریم کورت و شکایت میکنیم. در نتیجه اون کمیسیون مناظرات اینها رو بهشون مجوز صادر کرد که بیان و 5 نفر از ربل نیوز اومده بودن. حالا فرض کنیم مثلا CBC به اون گندگی یه خبرنگار یا 2 خبرنگار بیشتر نداره، ربل نیوز 5 تا خبرنگار داره. خبرنگار CBC میگه که ما که اونجا بودیم هم باید گزارشات اطراف رو چیز میکردیم، هم باید میرفتیم تو صف وای میستادیم از این آقایون سوال میکردیم. در نتیجه ما فرصت نکردیم که بریم درست حسابی سوال کنیم، ولی ربل نیوز چون 5 تا خبرنگار اونجا داشت 4 تاشون رفتن بعد صحبت کردن اونجا و یه خورده اعتراض داشتن که این چه داستانیه که اینا 4 تا خبرنگار دارن، ما یه خبرنگار یا 2 خبرنگار بیشتر نداشتیم، اینا شانس بیشتری داشتن که سوال کنن. روز دوم
دوباره خبرنگار ریبل نیوز مخصوصا آقای دیوید بنزی اگه اشتباه نکنم اومده بود و نزدیک یکی از هیئت همراه آقای مارک کارنی همینجوری موبایل گرفته بود که فیلمش با هم دیگه می‌بینیم که داشت از نزدیک از ایشون فیلم می‌گرفت با موبایلش که دیگه این آقایی که از همراهان آقای مارک کارنی بود عصبانی شد، زد موبایل اینو انداخت پایین و یه دعوای لفظی بین اینا انجام شد که زنگ زدن پلیس و گفتن که خیلی سیف نیستش دیگه گزارشات خبری رو برگزار کنیم. طبق اون چیزی که کسایی که اونجا بودن میگن انقدر پلیس ریخته بود با سگ و دستگاه‌های مختلف و اینا که کلا کنفرانس خبری رو کنسلش کردن و گفتن که هیچ کس حق سوال کردن نداره. همه خبرنگارا رو از اونجا انداختن بیرون و اومدن بیرون و الان یه دعوای بزرگی بین میدیاهای مختلف هست که آقا ریبل نیوز چرا راه دادین که این اتفاق افتاد. و بعد ریبل نیوز میگه ما کاری نکردیم، ما داشتیم فیلم تهیه میکردیم، شما زدین موبایل ما رو انداختیم به دعوا کشید. حالا یه به قول معروف داستانی هم پشت سر همین چند روزی هست که در اخبار بین خبرگزاری مختلف برقراره. But we have a clip of that, if you want to throw to it, of Guillaume not once but twice knocking the camera right out of my hand. It's absolutely insane. Let's take a look. Oh, Terry Gillen! Hey! Terry Gillen! What are you gonna? Bro, you guys are out. You touched me with that. No! I did not touch you. You're a liar. You're a goddamn liar. You're a liar. Oh yeah, nice try, guys. You just hit me. Look what you're doing. Look at that. Police. No, the police is backed by the liberal. And the way they're spinning it, Ezra, and if I may finish the story, I went right away to the Montreal police. They were there en masse. Terry said something in French to one of them, and suddenly we were being treated like the criminals. They were using their bicycles to make a barricade so Terry could scurry away in the bus. And then some random woman comes by and she knocks the phone out of my hand. I think it's a dead duck now. Sorry, boss, I might be expensing another iPhone. But right in front of the police. And I said, officer, did you see that? And it was Sergeant Schultz again. You know, I saw nothing. I know nothing. It was incredible. Hey, Mr. Bacon. We are hearing from the Debate Commission that the scrums tonight have been canceled. So Karina Roman has some more details for us about what we know about this change of plans. Yes, Adrian, we just heard from the head of the commission, the debates commission, Michel Cormier. He just came into the media room. This is where all the media is watching the debate and then filing their stories. He just stood at the mic at the front of the room. Everyone ran over to hear the official confirmation of what we had already been told for planning purposes, which is that the scrums with the leaders are canceled. The reason that they gave officially at the microphone was that they didn't feel that they could provide or guarantee a proper environment for the scrums. And this obviously comes on the heels of some unusual scrums last night and a situation last night that I know we've been reporting on, but also tension in the room and confrontations that were happening between journalists. And so once that started unraveling, we started to get word that this was what was going to happen. And of course, there was a scrambling to find out if it was true or not. We did get confirmation, but now we actually got official confirmation from the head of the commission that the scrums are canceled. خب امیدوارم تا اینجای برنامه خوشتون اومده باشه. اگر که برنامه‌های این سبکی ما رو دوست دارید لطفاً یادتون نره که برین کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنین، اون زنگوله رو هم بزنین که اولین نفری باشین که برنامه ما که میاد بیرون در جریان قرار بگیریم و ببینید. لایک و شیر و کامنت هم طبق معمول یادتون نره. میریم با هم دیگه بخش دوم که در مورد مسکن و مورگیج هست با هم دیگه ببینیم. در بخش دوم برنامه دو تا مطلب می‌خوایم صحبت کنیم. یکی یه تور خیلی کوچیک می‌خوام از این خونه نوساز کاستوم مید چیز شخصی ساز یکی از دوستانم اینجا رو درست کرده که بسیار زیبا درست کرده که گفتم بهتون نشون بدم که یک خونه‌ای که تازه سازه اگر که واقعا تمیز توش کار بشه چجوریه. بریم یه نگاهی به دیتیلایی که اونجا اتفاق افتاده رو با هم دیگه ببینیم. بعد در مورد
بانک مرکزی کانادا صحبت میکنیم که نرخ بهره رو هفته گذشته ثابت نگه داشت، ببینیم که چه اتفاقی توی بازار مسکن داره میفته و بعدش هم میریم قسمت سوم برنامه. خب از در ورودی که میایم تو یه قسمتی هست که پله میره بالا، اون قسمت پله میره سمت بیسمنت. همونطوری که میبینید کرام مولدینگ های خیلی زیبا داره، تمام خونه پاتلایت، اونجا کافرد سیلینگ، لبه به لبه رفته تو، دریچه های هوای گرم و سرد. اگه دقت کنید تمام این خط و خطوطش یه جوری کات کرده، این کسی که کار کف اینا رو کرده که انگار این رو مچ کرده با خط و خطوط هاردوودی که روی زمین کار شده. آشپزخونه همونجوری که میبینین آشپزخونه بسیار بزرگه، از این فضا استفاده مناسب شده. مثلا این گوشه که کابینت ها ما همیشه مشکل داریم که الان میبینی که چیزی که درست کردن بسیار راحت اینا میاد بیرون و بسته میشه. گاز 6 شعله داره با شیر پاتفیله. یه دونه کافی ماشین بوش اینجا داره که من عاشق اینم. یخچال جنر مشکی رنگ توش بسیار شیک و خوشگل و تر و تمیز. اینجا یه دونه یخچال کوچیک داره برای چه میدونم شراب و آبجو. پلا رو میریم بالا، پلا بسیار زیبا و تمیز کار شده. یه اسکایلایت زیبا داره، میبینید که نور طبیعی رو کامل میده اینجا تا طبقه پایین. مستر بدرومش دابل دوره. این پیکچر ویندو رو نگاه کنین، اصلا تر و تمیز، همه چی پرفکت. و از همه جالبتر اون اسکایلایتشه که از اونجا نور طبیعی میاد. در نتیجه وقتی شما اینجا لباس پوشیدی داری آینه رو نگاه میکنی نور طبیعی داری. قسمت یوتیلیتی رومه که اینجا هم ببین چقدر شیک و تر و تمیز کار کردن. امیدوارم از دیدن این خونه لذت برده باشین. خونه های نوساز گرون قیمت چند میلیون دلاری همش دیتیله. دیتیلا باید خوب انجام شده باشه که همونجوری که میبینین توی این خونه بسیار تر و تمیز و قشنگ انجام شده. اما در مورد بانک مرکزی کانادا، بانک مرکزی کانادا هفته گذشته نرخ بهره رو ثابت نگه داشت. Today, Governing Council maintained the policy interest rate at 2.75% following 7 consecutive cuts. کارشناسان اقتصادی و اقتصاددانان میگن که آقا بانک مرکزی کانادا این کاری که کرد عملاً چون همیشه دیر عمل میکنه بانک مرکزی کانادا، مثل همون فدرال رزرو امریکا، ما داریم میریم توی ریسشن یا داریم میریم توی رکود اقتصادی و بانک مرکزی باید ریتا رو سریع کم کنه. ولی هفته گذشته ترسید که اگه که ریتا رو کم کنه این سیگنال رو به مردم بده که آقا ما دیگه داریم میریم تو رکود اقتصادی و قبول میکنه این رو. در نتیجه ریت بهره رو نگه داشت و پایین نیاورد و گفت بخوایم ببینیم چی میشه. یه خورده اینفلیشن رفته بالا که عملاً اینفلیشن یا تورم بالا نخواهد رفت برای اینکه کاربون تکس رو که کم کردن، که ما در برنامه‌های مختلف در سال گذشته بارها در مورد کاربون تکس صحبت کردیم که آقا ما توی مملکت جهان سومی یادمون میاد که اول عید که همینجوری بنزین بالا میرفت فردا صبحش همه چی قیمت تاکسی و مواد مصرفی بالا میرفت. آقای ترودو قبول نمیکرد این کاربون تکس رو، ولی آقای کارنی اومد و همون شعاری که آقای پیر پالیو میداد که آقا اکس تکس کاربون تکس رو قطع کنین، آقای کارنی هم اومد گفتش که کاربون تکس رو قطع میکنم. در نتیجه حدود 7 یا 8 این اینفلیشن ما پایین خواهد اومد، به خاطر اینکه کاربون تکس رو که برداشتن هزینه بنزین ارزون میشه، هزینه تولیدات ارزون خواهد شد. ولی بانک مرکزی کانادا این رو خیلی بهش اشاره نکرد، گفتش که آقا تورم میخورده اومده بالا، در نتیجه ما میخوایم ریت ها رو نگه داریم، که فقط به خاطر این بود که خدایی نکرده شما فکر نکنید که ما داریم میریم تو رکود اقتصادی ها. یعنی ما اصلا نمیفهمیم. یادم ننجون آقای کروبی میگفتش که آقای احمدی نژاد میگفتش که ما تورم نداریم، آقای کروبی میگفتش که ننجون منم میدونه که ما تورم داریم، تو خیابون داره میره. شما بانک مرکزی گفته که تورم 25% خورده است، شما یه دفعه 2 روزه رسوندیش به 14%. با این خیالیات و وهمیاتی نیست. تورم ننجون من، البته من هم ننم مرده هم ننجونم مرده، آجا ممکن داره، اونم تورم میفهمه. چرا وقتی میره گوشت بخره میفهمه گرونه؟ اینه که حالا بانک مرکزی کانادا میخواد سیگنال بده که ما توی رکود اقتصادی نیستیم، ولی عملا ما داریم تو خیابون، کف خیابون و زندگی مردم ببینیم که یواش یواش همه چی داره جمع میشه، کوچیک داره میشه و احتمال خیلی زیاد اونجوری که من توی یه سمینار در هفته گذشته شرکت کرده بودم، TD بانک، یه دونه اکونومیست از TD بانک اومده بود گفتش که احتمال خیلی زیاد ما یه دونه
ریسشن خیلی کوتاه مدت با مدت 3 تا 6 ماه، یعنی یه دونه رکود اقتصادی در 3 ماهه دوم و 3 ماهه سوم در کانادا خواهیم داشت و این در 3 ماهه آخر سال جاری برمیگرده و لول میشه. اینه که آماده باشین، کمربنداتون رو محکم ببندین، یه 6 ماه سختی رو در پیش خواهیم داشت. اینه که اگر سوالی دارین در مورد مورگیج، در مورد خرید یا فروش خونه، یادتون نره به وبسایت meetmax.ca مراجعه کنین و سر اون ساعتی که خودتون دلتون میخواد میتونین 1 ساعت وقت مشاوره حضوری یا وقت مشاوره آنلاین رزرو کنین که با هم دیگه بشینین مشورت کنین ببینیم شرایطتون چجوریه. اگر هم خیلی ارجنت مسئلهتون میتونین به شماره تلفن خود من 416 880 63 که روی صفحه هستش تکست بدین یا زنگ بزنین، پیغام بذارین که با هم دیگه بتونیم صحبت کنیم. اما در بخش برنامه در شهر این هفته میخوایم یه نگاهی به یه ویدیوی 58 ثانیه‌ای بندازیم که 3 تا جوان میرن توی یه دونه موبایل فروشی که سکیوریتی هم داره اون موبایل فروشی، میرن سکیوریتی رو میگیرن، میزنن، میکنن زمین، موبایل رو میدزدن و میرن که حالا پلیس یورک ریجن داره میگه که اینا رو دستگیر کرد و در حقیقت فرستادنشون برای کورت، ولی چه فایده؟ احتمالاً فردا صبح دوباره اینا با $1000 $2000 وثیقه برمیگردن، میان بیرون، میرن مغازه دیگه میزنن. یادتون باشه ماها از کشور جهان سومی اومدیم که خیلی رأیمون حساب نمی شده و خیلی همون اعتقاد نداشتیم که رأی دادنمون به جایی میرسونه داستان رو. ولی اینجا حرف شما حرفه، رأی بدین، رأیتون حساب میشه و اون اطلاعاتی هم که در 4 روز گذشته در مورد الی پولینگ، یعنی اونایی که زودتر شروع کردن رأی دادن 19 تا 21 زودتر رأی دادن، نشون میده که تعداد بسیاری از کانادایی‌ها این سری رأی دادن و نظرسنجی‌های انتخاباتی نشون میده که الان دیگه هر دو تا حزب تقریبا با هم دیگه برابر هستن. بعضی نظرسنجی‌ها نشون میده که حزب محافظه‌کار بالاتره، بعضی نظرسنجی‌ها نشون میده که حزب لیبرال بالاتره. اینه که هر رأیی که شما بدین احتمال اینکه کدوم حزب رو ببره میتونه تغییرات عمده ایجاد کنه. اینجا بالاخره اگه توش دارین زندگی میکنین حتما سیتیزن کانادا هستین که میتونین رأی بدین. آینده خودتون، بچه‌تون، پیریتون تو این کشوره. امیدوارم که کر کنین، اهمیت بدین و برین رأی بدین. تا هفته آینده روز دوشنبه که روز انتخاباته که ما برنامه نخواهیم داشت، روز سه‌شنبه خواهیم داشت چون میخوام در مورد نتیجه انتخابات صحبت کنیم. روز دوشنبه احتمالاً شب نتیجه انتخابات تا سه‌شنبه صبح میاد بیرون. اینه که ما سعی میکنیم ویدیومون رو روز سه‌شنبه ضبط کنیم که احتمالاً چهارشنبه میاد بیرون. مکس ماندیامون هم شد ونزدی، مکس ونزدی. به هر صورت براتون آرزوی هفته خوبی رو میکنم. خدا نگهدار.